بعضی روغن خالی کاری ها ولش کن. ولی طرفانی جالبی بود. بابا خودم بدم. سعی می‌کنم تری هوا رو برده اینجا رو فشار. چی؟ طرفم گذاشتم زیرش بزنیم که قاطی قاطی نشه که واشرگیریش به هم نخوره. ما گیربکس هم واشرگیری میکنیم تو رام و واشرگیریش این جکی گیربکسیه اینم آقای نامزد هوا گرفت بامید خدا رکشته بهمش تو سوله که زد به همین 30 این محرکا حالا همش 30 بوده حالا 32 اون وقتش محرکا رو دو سالی جمع نکنید توی دست بودشا
فقط فیلم بگیرم. دنده است که میگفتن نکن یه دونش نیست، کجاست کی جویده کجا بردش نمیدونه، یه دونش اصلا وجود نداره، بقیه‌ش هم سراش نیست. بگردید قوس اساس و اینجا دنده 6 روی هرچی وارونه هرچی از این کوچیک‌تر میشه از ور از زیر بزرگتر میشه. بشکنه ده چون مصرف دنده 2 بیشتره. بزن استاد در حال جمع کردن درگیری بود زیدید بلاش